به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزیده رهنمای، خداوند کیوان و گردان سپهر، فروزنده ماه و ناهید و مهر. سلام به همه شما عزیزان رفقای جهان ایرانی، از ایران و افغانستان و تاجیکستان گرفته تا آذربایجانی ها، ترکمن ها، ازبک ها و تمام شماها که با هم یک فرهنگ مشترک رو داریم. هر جا که هستید قصه هامون مشترکه، فرهنگمون مشترکه. این قصه ها رو از قدیم الایام با هم دیگه زندگی کردیم و هنوز هم زندگی میکنیم، هنوز هم توش هستیم. به کانال من روح پارسه خوش آمدید. امروز میخوام با هم بریم سراغ یکی از مهمترین بخش های همین ریشه مشترکمون، جایی که قصه ها، اسطوره ها، پهلوانا توش جمع شدن، توی کتاب شاهنامه فردوسی. اما قبل از این که بخوام بریم وسط داستان، وسط ماجرا، دلم میخواد یه سوال ساده ازتون بپرسم. به نظر شما فردوسی این همه روایت، این همه داستان و این همه اسطوره رو از کجا آورده؟ خودش سروده به تنهایی یا اینکه پشت سرش صدها سال روایت، کتاب، قصه، نقالی و روایت های سینه به سینه پشت سرش ایستادن؟ نظرتو برام کامنت کن. خب حالا ببینیم واقعا چه خبره. فردوسی داستانها رو از کجا آورده؟ شاید فکر کنیم فردوسی این داستانها رو یک شبه ساخته، یا اینکه به هر حال زمان برده، که همون جور که همه میدونیم 30 سال زمان برده تا فردوسی بتونه شاهنامه رو بنویسه. اما واقعیتش اینه که پشت شاهنامه یه تاریخ خیلی خیلی طولانی از روایت‌ها، کتاب‌ها و داستان‌های مردمی خوابیده. یعنی فردوسی نه از صفر شروع کرده و نه تنها بوده. یه دنیای کامل از قصه ها قبل از اون وجود داشتن که نسل به نسل چرخیده بود دستش. تو این ویدیو قدم به قدم با همدیگه پیش میریم تا ببینیم منابع فردوسی برای سرودن شاهنامه عزیز ما چه بوده. ولی قول میدم خیلی ساده و شفاف اینها رو بیان کنم که حوصله شما عزیزانم سر نره. خب همونجوری که گفتم، یکی از منابع فردوسی قصه های شفاهی و روایت هایی بوده که قبل از اون هم حضور داشته. یعنی هزاران سال پیش از اون هم مثل ما که الان دوره هم میشینیم، خانواده ها کنار هم میشینن و معمولا یه مادر بزرگ، یه بزرگتر، پدر بزرگ میشینه قصه ها رو از قدیم میگه. اون موقع هم همینطوری بودن. یعنی روایت ها سینه به سینه میچرخیدن تا برسه به دست فردوسی. روایت های از جنگ ها، پادشاه ها، پهلوانا، عشق، نفرت، همه یه دنیای عجیب و رنگی بوده که سینه به سینه نقل شده تا اینکه رسیده به دست فردوسی. فردوسی هم اینا رو گرفته، مرتبش کرده، حالا یه خوردم به هر حال چکش کاری کرده، تمیزش کرده و به دنیای شعر خودش آورده. اینجاست که ماجرا داره هیجان انگیز میشه. یعنی وارد دنیای قصه های شفاهی میشیم. اول از همه راویان و قصه گویان، یعنی همون آدم هایی که کارشون تعریف کردن داستان ها بوده. مردم دورشون جمع می شدن و اینا شروع می کردن به داستان گفتن و برای نسل های بعد هم تکرار می شده. کم کم از دل این فضا یه چیز تازه شکل می گیره که می تونیم بهش بگیم سنت روایت پهلوانی. همون سنتی که بعدها فردوسی میاد و خیلی از همین قصه ها رو به زبان شعر در شاهنامه ثبت میکنه. خب به نظر شما آخرین قصه‌ای که شما شنیدید از مادر بزرگتون یا پدر بزرگتون چی بوده؟ میتونید برای من کامنتش کنین. خب تا اینجا درباره قصه های شفاهی و روایت های مردمی حرف زدیم، اما به نظر شما آیا همین منبع فردوسی بوده؟
نه، منابع مکتوب بسیاری در واقع جزو منابعی بوده که فردوسی ازشون استفاده کرده، مثل همین دیری که شما میبینید، شاهنامه ابومنصوری. اینی که در واقع کهن‌ترین شاهنامه مثنوی فارسی هستش که حدود 1 قرن قبل از فردوسی توی همون جایی که فردوسی حضور داشته، یعنی توس، در همون جا سروده شده. اما اگه من بخوام بپردازم به قصه خود شاهنامه منصوری، از حوصله شما خارج، تشویقتون میکنم که حتما برید در مورد شاهنامه منصوری مطالعه بکنید که داستانش چی بوده. اگه بخوام بهش بپردازم قطعا از حوصله شما خارج هستش. این کتاب بر پایه روایت‌های پهلوانی و داستان‌های شاهان پیشدادی و ساسانی تنظیم شده بود، یعنی همون قصه هایی که قرنها تو دل فرهنگ ایرانی میچرخیدن تا اینکه خود فردوسی تو دیباچه شاهنامه صریحاً اشاره میکنه که از شاهنامه منصوری ازش استفاده کرده. اگه بخوایم بگیم خیلی ساده، بخوایم در مورد شاهنامه منصوری بگیم، میتونیم بگیم که متن شاهنامه منصوری اسکلت اصلی روایت‌های تاریخی افسانه‌ای شاهنامه رو تشکیل میداده و فردوسی روی همین اسکلت با شعر خودش گوشت و خون و جان نشونده. پس تا اینجا 2 چیز رو ما داریم. از یه طرف دنیای قصه های شفاهی و شب نشینی ها رو داریم، دوم شاهنامه ابومنصور رو داریم. خب حالا میریم سر منبع بعدی که خداینامه هست. خب حالا میرسیم به ریشه ها، یعنی خداینامه جایی هستش که تقریبا تمام قصه ها و روایت های شاهنامه از اونجا شروع میشن. خداینامه به زبان پهلوی بوده که ما متاسفانه از نسخه پهلوی اون سندی در دست نداریم، اما در سده‌های بعدی این خداینامه ترجمه میشه به هم عربی هم به فارسی که خود شاهنامه ابومنصوری هم از خداینامه استفاده کرده. خب میرسیم به نقطه نهایی، یعنی فردوسی تمام اون داستانهایی که ما گفتیم و اون متون مکتوبی که ذکر شد رو همه رو به زیبایی هرچه تمامتر تبدیل میکنه به زبان شعر و میشه شاهنامه که خودش سروده. پس در واقع اگه بخوایم به زبان ساده بگیم، میتونیم بگیم خداینامه، شاهنامه ابومنصوری، شاهنامه فردوسی. خب حالا فکر میکنید آیا منبع دیگه‌ای هم بوده؟ خب قبل از اینکه فردوسی بشینه و اون شاهکار بزرگ خودش یعنی شاهنامه رو در واقع بسازه، یه شاعر دیگه هم بوده که باید اضافه بکنیم که زحمت خیلی زیادی کشیده. دقیقه حدود 1000 بیت درباره گشتاسپ و زرتشت سروده قبل از شاهنامه، اما متاسفانه قبل از اینکه کارش تکمیل بشه کشته میشه و پروژه دقیقی خیلی ناقص باقی میمونه. حالا نکته قشنگ و زیبای ماجرا اینه که فردوسی همون 1000 بیت دقیقی رو بر میداره بدون اینکه تغییرش بده، با اسم خود دقیقی توی شاهنامه ذکر میکنه. خب یعنی فردوسی فقط ادامه دهنده اون مسیر نبوده، بلکه به کسی که قبل از خودش هم تلاش کرده احترام گذاشته و اثرش رو نگه داشته. وقتی این رو کنار شاهنامه ابومنصوری و خداینامه بگذاریم، میبینیم شاهنامه فردوسی واقعا نتیجه چند نسل تلاش پی در پیه. کار یک نفر نیست، ولی مسلماً شاهکار بی‌نظیری رو فردوسی خلق کرده. حالا برای من کامنت کن که آیا به نظر شما فردوسی باید از خودش یه چیزی رو میساخته یا باید چه کاری میکرده؟ برای من نظرت رو کامنت کن. خب حالا این منابع رو ذکر کردیم، به نظرت همین بود؟ نه، منبع مهم دیگه ای هم هست که باید اضافه بکنیم به منابع قبلی، که اون هم تاریخ‌های
مختلف است. کتب تاریخی عربی و فارسی مثل تاریخ طبری، ترجمه فارسیش تاریخ بلعمی هست. این متون تاریخی مخصوصا درباره دوره‌های متأخر به ویژه ساسانیان هستن که اطلاعات خیلی دقیقی رو به ما میده. اسم آدم‌ها، ترتیب پادشاهان و بعضی وقتا اتفاقات مهم. حالا اگه شاهنامه رو کنار این کتاب‌ها بگذاریم و مقایسه کنیم می‌بینیم که فردوسی از یک طرف داره روایت حماسی میسازه، از یه طرف دیگه هم حواسش به تاریخ هست و جاهایی با این متون گفتگو میکنه. فردوسی پس یه قصه گوی معمولی نیست، همزمان داره با حافظه تاریخی زمان خودش هم ارتباط برقرار میکنه. شاهنامه یه جور پل میشه بین افسانه و تاریخ، نه کاملا این طرفیه نه کاملا اون طرفیه، یعنی در واقع سعی میکنه همه در واقع جوانب رو لحاظ بکنه. خب حالا میرسیم به این که 4 ستون اصلی برای منابعی که فردوسی ازشون استفاده کرده چی هست؟ اول از همه گفتیم قصه های شفاهی و نقالی هست، بعد متون پهلوی و شاهنامه ابو منصوری که در واقع ریشه های مکتوب و نثری قصه ها هست، و بعد شاعران پیشین قبل از خودش مخصوصا دقیقی هست که فردوسی که قبل از فردوسی در واقع شروع کرده بودن به شعر و به نثر در آوردن و به نظم در آوردن در واقع رویدادها و داستانهایی که میشنیدن. و نهایتا ما نهضت تاریخ نگاری رو داریم که هم از تاریخ‌های عربی استفاده کرده، هم در واقع تاریخ نگاری فارسی. حالا یه سوال برای شما دوست عزیزم دارم. به نظر شما کدوم یک از این 4 منبعی که ما گفتیم از همه مهمتر هست؟ میتونی برام کامنت کنی؟ خب حالا اینا رو بررسی کردیم، میرسیم به خود شاهنامه. به نظر شما چرا شاهنامه با نام خداوند جان و خرد شروع میشه؟ نه با نام پهلوان، نه با نام یه پادشاه. فردوسی میاد شروع میکنه به نام خداوند جان و خرد. چرا؟ واقعا چرا چنین اتفاقی رخ داده؟ تو شاهنامه خرد در واقع مثل یک پل میمونه. زمانی که توی هر قصه‌ای خرد ستون و محور بوده، اون اتفاق، اون داستان به سرانجام خوبی رسیده. اما زمانی که دیدیم که خردورزی از توی اون قصه، از در واقع اون شخصیت کنار رفته، مسلماً به سقوط اون فرد منجر شده. جالبه این که خیلی از سقوط‌های بزرگ توی شاهنامه مثل داستان جمشید از جای شروع میشه که قهرمان از خرد جدا میشه، خودبین میشه، مغرور میشه و با حرف هیچ کس دیگه ای رو نمیشنوه. پس فردوسی میاد چی میگه؟ از این عنصر خرد استفاده میکنه برای اینکه بگه که ای قهرمان، ای نسل بعدی، ای هر کسی که داری متن من رو میخونی، زمانی که از خردورزی جدا بشی، اون زمان سقوط تو. خب حالا دوست دارید وارد فضای قصه بشیم؟ اولین داستانمون در واقع در مورد کیومرث هست. کیومرث در اسطوره‌های ایرانی فقط یه شخصیت نیست، توی اسطوره‌های ایرانی همزمان اون هم اولین انسان هست، هم نخستین شاه. اما نکته جالب اینجاست که کیومرث تو نسخه‌های مختلف شاهنامه‌های مصور یه جور تصویر نشدن. گاهی با هیبت انسانی، گاهی نزدیک به طبیعت، گاهی چهره زاهدانه داره، یه وقتی هم روی تخت تصویر شده. دلت میخواد که حکایت کیومرث رو با هم به روایت تصویر بشنویم؟ پس حتما ویدیوی بعدی منو دنبال کن. نکته دیگه ای هم که میخواستم اشاره کنم این که خواهش میکنم ازتون اگر کاستی یا کمی توی ویدیو یا توی مطالب به نظرتون رسید، حتما برای من کامنت کنید که تو ویدیوهای بعدی بتونم اون رو اصلاح کنم یا تکمیلش کنم.
و اینکه برای اینکه من انگیزه بگیرم خواهش دارم کامنت کنید، لایک و سابسکرایب رو هم یادتون نره که من انگیزه بیشتری بگیرم برای ویدیوهای بعدی. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.